سلام همراهان گرامی، به شب داستان خوش اومدین. ممنون میشم منو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. بریم با هم به داستان این ویدیو گوش بدیم. قصه های شیخ عطار، علاج گدایی. روزی بود و روزگاری بود. یک مرد گدا بود که اسمش گدا علی بود و به گدایی عادت کرده بود و هیچ وقت تن به کار نمیداد. چرا گدایی میکرد؟ این هم خودش سوالی است. آخرین گدا علی وقتی پسرکی 10 ساله بود شاگرد آهنگر بود و روزی 10 شاهی موز میگرفت. اسمش هم علی آقا بود. یک روز علی آقا کوزه را برداشت که ببرد آب کند، ولی کوزه در میان راه شکست و علی آقا ترسید که اگر دست خالی به دکان برگردد استادش او را سرزنش کند. همانجا کنار کوچه نشست و شروع کرد به گریه کردن. پیرمردی سر رسید و یک شاهی به او داد و گفت بچه جان گریه نکن. پسرک گفت ولی آقا من گدا نیستم، کوزه هم مال استاد آهنگر است. پیرمرد گفت خب عیبی ندارد، تو با این پول یک کوزه بخر که استاد آهنگر با تو دعوا نکند. کوزه را هم یک شاهی می فروشند. پیرمرد پول را داد و رفت. پسرک هنوز نشسته بود که یک پیرزن هم سر رسید و کوزه شکسته را دید. او هم یک شاهی داد و گفت برو کوزه بخر. حالا پسرک پول 2 تا کوزه را داشت، ولی یک نفر دیگه هم سر رسید و یک شاهی پول و یک تکه نان به او داد و بعد یک نفر دیگر و یکی دیگر. پسرک دید از صبح تا شب در دکان آهنگری کار می کند و 10 شاهی موز می گیرد، ولی حالا نیم ساعت آنجا نشسته و 20 شاهی پول دارد و دیگر بد اخلاقی استاد آهنگر هم نیست. ظهر شد که زن همسایه هم از خانه در آمد و کوزه شکسته را دید. برگشت به خانه و یک کوزه مانند آن را آورد و به پسر داد و گفت بلند شو کوزه را آب کن و برو به کارت برس. هرچی اینجا بنشینی فایده ندارد. پسرک گفت آخر دیر شده و استادم مرا میزند. زن همسایه گفت من میایم و سفارش میکنم. همراه علی آقا آمد و به استاد آهنگر گفت استاد جان این بچه تقصیری ندارد، آب انبار شلوغ بوده. آب انبار شلوغ هم کوزه زیاد میشکند. این دفعه او را سرزنش نکنید، بعد از این بیشتر حواسش را جمع میکند. استاد گفت بسیار خوب. اما وقتی زن رفت استاد آهنگر به علی گفت ببین پسر، وقتی کوزه شکست باید زود برگردی و بگویی کوزه شکست، نه اینکه از من بدگویی کنی و از مردم کوزه گدایی کنی. من شاگردی که آبرویم را ببرد نمیخواهم. از همین حالا این 10 شاهی مزدت را بگیر و برو دنبال بازیگوشی و گدایی. اگر گدا نبودی از مردم چیزی نمیگرفتی. پسرک دید دیگر نمیتواند حرفی بزند. 20 شاهی هم پول گدایی توی جیبش است. از دکان آمد بیرون و کنار کوچه قدری ایستاد و فکر کرد. با خود گفت اول بروم آن شکسته های کوزه را جمع کنم که دم خانه آن زن خوب کثیف نباشد. آمد کوزه شکسته را جمع کرد و دید اگر حالا برود خانه زن پدرش هم با او دعوا می کند که چرا بیکار شده. رفت در یک کوچه دیگر و کوزه شکسته را کنار دیوار گذاشت و پایش نشست و گفت یک فال بگیرم ببینم بروم خانه یا نه. روی زمین تون تون چند تا خط کشید و بعد گفت نام یکی را میگذارم خیر، یکی را هم شر. اگر با خیر تمام شد میروم، اگر با شر تمام شد صبر میکنم. فال خیر و شر را شمرد، دید شر است. گفت صبر میکنم تا ببینم چه میشود. نشسته بود، یک مرد آمد و پرسید کوزه مال کی بود که شکست؟ گفت مال استاد آهنگر بود
رفتم آب کنم شکست. آن مرد هم یک شاهی پول داد و گفت حالا برو یک کوزه نو بخر و زیر لب زمزمه کرد کودکی کوزه شکست و گریست که مرا پای خانه رفتن نیست. چه کنم استاد اگر پرسد کوزه آب از اوست از من نیست. زین شکسته شده دلم بشکست کار ایام جز شکستن نیست. گر نکوهش کند که کوزه چه شد سخنیم از برای گفتن نیست. آن روز شب شد و علی آقا آمد خانه و از ترس زن بابا موضوع کوزه و بیکاری را نگفت. فردا هم رفت سراغ کوزه شکسته و به این ترتیب به گدایی عادت کرد. یعنی مردم او را گدا کردند. هیچ کس برای ثواب کردن به او درس نداد که سواددارش کند و شخصیت او را بزرگتر کند، ولی برای ثواب کردن به او یک شاهی پول دادن و او را چشته خور کردن که گدایی کن گدایی کن. هوش آدم هم در هر راهی که بیفتد در همان راه پیش می رود. یکی در کار صنعت پیش می رود و اختراع می کند، یکی در گدایی حیله سازی می کند. کودک کوزه شکن کم کم یاد گرفت که هرچه بیشتر فقیر و درمانده به نظر بیاید مردم بیشتر کمک می کنند تا درمانده و گدا بماند. هر روز یک اختراعی کرد تا بیشتر بدبخت به نظر بیاید. دستش را چلاق کرد، پایش را لنگ کرد، لباسهایش را خاکمالی کرد، قش کرد و هزار حقه زد تا پول بیشتر از مردم بگیرد. پس عجب نبود که حالا هم هنوز گدا بود و تن به کار نمیداد. مردم اینطور پسندیده بودند و این داستان گذشتش بود. حالا علی آقا بزرگ شده بود و اسمش هم شده بود گدا علی. گدا علی بعد از اینکه چندین سال در شهر خودش گدایی کرد به فکر سفر افتاد. از این ده به آن ده، از این شهر به آن شهر و آن روزها شهر نیشابور خیلی پر جمعیت و معروف بود، مثل بغداد و بلخ که مشهور بود. و گدا علی در راه گدایی کرد و در شهرها گردش کرد تا رسید به نیشابور. دم دروازه نیشابور دروازه‌بان ازش پرسید کیستی و چه کاره ای و از کجا آمده ای و چقدر پول داری؟ جواب داد هیچی، اسم من گدا علی است و از ابرقو آمدم و فقیرم و بدبختم و کمی هم پول دارم. دروازه‌بان پرسید هیچ کاری بلد نیستی؟ گفت چرا، کمی آهنگری بلدم. دروازه‌بان گفت بسیار خوب، می توانی وارد شوی، ولی مواظب باش در نیشابور گدایی نکنی، چون مردم نمیخواهند گدا داشته باشن و گدایی خریدار ندارد. گدا گفت بسیار خوب، ولی باور نکرد. در کوچه‌ای که میرفت دم دکان نونوایی دستش را دراز کرد و گفت خدا عمرتان بدهد، یک تکه نان به من فقیر بدهید. نانوا گفت خدا به شما هم عمر بدهد، این عوض آن، اما معلوم می شود که غریبی و نمیدانی در این شهر گدایی ممنوع است. گدا علی گفت ممنوع یعنی چه؟ وقتی کسی گرسنه است چه کار کند؟ نانوا گفت اگر کسی گرسنه است و نان ندارد باید به ناهارخانه محله مراجعه کند تا به او یک وعده غذا بدهند. گدا علی نشانی ناهارخانه را گرفت و رفت آنجا. گفت غریبم و نان ندارم. او را بازرسی کردند و گفتند نان نداری، این پولها را که داری، حالا برو این پولها را که داری بخور و بعد به کارخانه محله مراجعه کن تا به تو کار بدهند. اینجا نان مفت به کسی نمیدهند، ناهارخانه هم مال کسی است که
پول یک وعده غذا را ندارد. گدا گفت بلکه کسی بیمار باشد و نتواند کار کند. گفتند آن وقت باید به بیمارخانه محله مراجعه کند تا معالجش کنند و اگر معالجه نشد او را به نواخانه محله بفرستند. گدا علی درمانده شد و با خود گفت اینها حرف است، میروم و از مردم گدایی میکنم. تا چند روز دیگر در شهر گردش کرد و هرچه داشت خورد، ولی نتوانست از کسی چیزی بگیرد. هر جا دعا میکرد مردم میگفتند اگر دعا بلدی برای خودت بکن، ما هم دعا بلدیم، خدا به خودت عمر بدهد، خدا خودت را یاری کند، خدا پدر و مادر خودت را هم رحمت کند. میگفت شب جمعه است، شب اول ماه است. میگفتن شب اول ماه تا شب آخر ماه همه شبها شب است. شب جمعه هم مال توی تنها نیست که بیاوری و بفروشی، مال همه هست. جمعه هم مال کسی است که 6 روز هفته را کار کرده باشد. نفرین میکرد. میگفتن ما هم نفرین بلدیم، ولی نفرین کردن نوعی مزاحمت است و مزاحمت هم جریمه دارد. میگفت گرسنه‌ام، میگفتن ناهارخانه، میگفت بیمارم، میگفتن بیمارخانه، میگفت بیکارم، میگفتن شعبه کارخانه. گدا علی هر حقی بلد بود به کار زد، ولی هیچ کس به او چیزی نمیداد. یک روز در یک کوچه یک گدای دیگر را دید و خوشحال شد. پیش رفت و پرسید برادر تو در این شهر چگونه گدایی میکنی؟ من که خیری از این مردم نمیبینم. گدای نیشابوری گفت مردم این شهر خیرشان را گذاشتن برای کسانی که کار میکنند و اگر کسی هم بی جهت به گدا چیزی بدهد از طرف حاکم جریمه میشود. در این شهر گدایی ممنوع است. گداسازی و گداپروری هم ممنوع است. گدا علی پرسید پس تو چرا گدایی میکنی؟ نیشابوری گفت من گدا نیستم، من کارمند بازرسخانه هستم. با لباس عوضی در کوچه ها راه میروم و اگر کسی چیزی به من بدهد با حکمی که دارم او را به عدالتخانه میبرم و به جرم گداسازی و گداپروری جریمه اش میکنند. گدا علی گفت عجب شهر چرندی است این شهر. پس وقتی مردم میخواهند ثواب کنند و صدقه بدهند چه میکنند؟ آیا رحم و مروت گناه است؟ نیشابوری گفت نه، رحم و مروت خیلی هم خوب هست، ولی هر کس میخواهد ثواب کند و صدقه بدهد پولش را به صندوق نیازخانه میریزد و آن پولها جمع میشود و در ناهارخانه و نواخانه برای افراد علیل و ناتوان خرج می شود. آدم سالم هم باید کار کند. در هر محله یک شعبه کارخانه هست که کارهای محله را میان بیکاران تقسیم می کند. گدا علی گفت خیلی ممنون، پس با این ترتیب در این شهر چاره جز کار کردن نیست و از گدایی نان مفت در نمی آید. نیشابوری گفت نه که در نمی آید، بلکه خودش را هم نشان نمی دهد. گدا علی رفت قدری فکر کرد و فردا یک سطر به دستش گرفت و با خود گفت میروم در کوچه ها میگردم و با این سطل هیچ کس فکر نمی کند گدا باشم. آن وقت در کوچه های خلوت هم گدایی می کنم. اگر هم کسی گفت بیا آب حوض بکش، میگویم پایم درد می کند و خود را به موش مردگی می زنم. آخر مردم رحم هم دارن، زنها هم بهتر از مردها هستن. همین که بگوی آی خانوم ها برای سلامتی بچه های تا من نهار نخوردم دیگر درست می شود. گدا علی کوچه های پر رفت آمد را گذاشت و رفت توی یک کوچه بنبست و از سر کوچه داد کشید آب حوضی، آب حوض می کشیم،
خاک روبه میبریم، فرش میتکانیم، آیا پوزی. و وقتی به آخرهای کوچه رسید شروع کرد آی خانوما، آی خانوما. وسط کوچه یک نفر از خانه بیرون آمد و گفت آهای چه خبر است؟ مردم را ناراحت میکنی؟ مگر نمیدانی در اینجا داد کشیدن ممنوع است؟ این کار یک نوع مزاحمت است و اگر مأمور بازرسخانه تو را ببیند تو را به عدالت خانه میبرد. حالا من آدم خوبی هستم که کاری به کارت ندارم، ولی مواظب باش در کوچه داد نزنی. مردم توی خانه هایشان میخواهند آسوده باشند. گدا علی گفت ای مرد، پس تو را به خدا حالا که آدم خوبی هستی به من یاد بده که چه کار بکنم. من غریبم و نمیدانم در این شهر چه کار باید بکنم. حالا که آب‌پزی بد است، آیا چوبک فروشی آزاد است؟ صاحب خانه گفت بله، خرید و فروش هر چیزی که ضرری برای کسی نداشته باشد آزاد است، اما در نیشابور داد و فریاد ممنوع است. اگر بخوای چوبک بفروشی باید یک جا بشینی و بی صدا بفروشی. مردم همانطور که گوش دارند چشم هم دارند. اگر کسی چوبک بخواهد می آید از سر کوچه و می بیند و می خرد. اگر هم نمی خواهد باید سر گوشش آسوده باشد. گدا علی گفت به چشم، ولی یک سوال دیگر، پس آبحوض را در این شهر چه کسی می کشد؟ صاحب خانه گفت آبحوض را از شعبه کار محله می فرستند و می کشند. همانطور که خاک روبه را جمع می کنند، فرش تکانی هم دکان دارد. خریدن کت، شلوار، پالتو هم جای معلوم دارد. داد کشیدن توی کوچه ها دیگر قدیمی شده. این کارها مال عهد بوق بود. گدا علی گفت خب نان خشک‌ها را چه میکنند؟ آیا توی خاک روبه میریزند؟ صاحب خانه گفت نه خیر، توی خاک روبه نمیریزند. اینجا همه چیز حساب دارد. نان خشک‌ها را جمع میکنند و هفته یک روز از طرف مرغدار خانه محله میآیند، آنها را میخرند و پولش را در صندوق نیازخانه میریزند و میروند. سر هر کوچه یک صندوق نیازخانه هست، مثل صندوق پست، و چون اینطور است دیگر نان خشک ها هم به دکان نانوایی بر نمی گردد و نان تقلبی نمی شود. گدا علی گفت خیلی خوب، ولی اگر کسی مثل من غریب باشد و نان نداشته باشد و کرایه مسافرخانه هم نداشته باشد چه کار کند؟ صاحب خانه گفت روز اول در ناهارخانه غذا می خورد، شب اول در غریب خانه محله می خوابد و روز بعد هم کار می کند و پول دارد. خلاصه در این شهر محلی برای گدایی نیست. علتش هم این است که مردم نمی خواهند گدا بسازند. گدا علی گفت فهمیدم، همه فکرها را کردن، ناهارخانه، بیمارخانه، مرغدارخانه، نوانخانه، نیازخانه، بازرسخانه، کارخانه، غریبخانه. وقتی مردم نمیخواهند گدا بسازند و گدا پرورش بدهند کار تمام است. اولش هم خود مردم بودند که مرا گدا کردند. من گدا نبودم، شاگرد آهنگر بودم و اسمم هم علی آقا بود. گدا علی نبود. مردم برای اینکه خودشان ثواب کنند من را گدا کردند. خدا ذلیلشان کند. گدا علی دیگر چیزی برای خوردن نداشت. فردا صبح به بیمارخانه محله مراجعه کرد و گفت بیمار و فقیرم. هنوز نمیخواست تن به کار بدهد. او را معاینه کردند و گفتم بیمار نیستی، اگر فقیری باید به شعبه کار محله مراجعه کنی. هیچ چاره نبود. به کارخانه مراجعه کرد. یک جارو و یک غربال به دستش دادند و گفتند برو کوچه شماره 8 را جارو کن و خاکش را در خاکدان و آشغالش را در زباله‌دان بریز
و هر وقت تمام شد بیا مزدت را بگیر. گدا علی رفت و همین کار را کرد و مزدش را گرفت و پس از چندین سال گدایی لذت کار کردن و عزیز بودن را چشید. روز بعد سازمان کار محله او را به آبحوز کشی در خانه های شماره 11 و 17 کوچه شماره 21 فرستاد. پس فردا او را به شستن دیوار سنگی آرامگاه شیخ عطار فرستادند. شب به رفیقش در مسافرخانه گفت امروز دیوار امامزاده را می شستم. رفیقش گفت اینجا دیوار امامزاده نبود، دیوار آرامگاه شیخ عطار بود، همون کسی که مردم او را درویش و تارک دنیا می دانند، اما بیشتر از همه کار می کرد و در داروخانه‌اش صدها نفر را درمان می کرد. گدا علی گفت به هر حال من امروز در این امامزاده با خود عهد کردم که دیگر هرگز گدایی نکنم. دیگر نمیخواهم اسمم گدا علی باشد، میخواهم دوباره بشوم علی آقا. علی آقا کم کم دید از این کارهای روزانه دلش راضی نمی شود و میخواهد شخصیت بیشتری داشته باشد. یک روز به رئیس کار محله گفت من آهنگری بلدم. گفتن چه از این بهتر. او را به کارگاه آهنگری فرستادند که نعل اسب می ساخت و علی آقا هم دوباره شد یک کارگر آبرومند. در این کارگاه هم یک شاگرد خردسال داشتند که هر وقت آب می خواستند می رفت با کوزه ای از آب انبار آب می آورد و علی آقا همیشه به او سفارش می کرد بچه جان خیلی دقت کن کوزه را نشکنی، اما اگر هم شکست هیچ ناراحت نباش، کوزه فدای سرت، زود برگرد یکی دیگر میخریم. اگر کوزه شکست هیچ وقت پای آن صبر نکن، زود شکسته هایش را جمع کن، در زباله‌دان بریز و از آنجا فرار کن. فرار کن، فرار کن. همکارانش میگفتن علی آقا تو خیلی برای کوزه سفارش میکنی. علی آقا گفت من یک چیزی میدانم که از کوزه شکسته بدم میآید. مدتی علی آقا در کارگاه کار میکرد و همکاران او را استاد علی صدا میکردند. چندی بعد او را همراه چند نفر از کارگران به شهر سبزوار فرستادند تا اسب‌های حاکم سبزوار را نعل کنند. در سبزوار کسی او را در لباس کار دید و خیال کرد گداست. دست در جیب کرد و یک سکه پول جلوی او دراز کرد. استاد علی آهنگر گفت این چیست؟ آدم خوب گفت پول است، مگر فقیر نیستی؟ استاد علی گفت فقیر خودتی، من مدت هاست دیگر فقیر نیستم، کارگرم و با عزت و احترام زندگی می کنم. تو حالا دوباره می خواهی گدا بسازی؟ حیف که در نیشابور نیستی، وگرنه تو را به عدالتخانه می بردم تا جریمت کنم. آدم خوب گفت چرا دیگر جریمه؟ استاد علی گفت برای اینکه مردم نیشابور نمیخواهند گدا بسازند و چون مردم نمیخواهند گدا داشته باشند، حاکم نیشابور هم میتواند به آسانی گدایی را علاج کند. خیلی ممنون که تا این لحظه همراه من بودید. ممنون میشم این ویدیو رو لایک کنید و منو سابسکرایب کنید. شبتون بخیر.